دو دل داده در قراردادی و دلنوشته پاک و حلال و طاهر مرکز ثقل زیستن می شوند، برای رفتن، برای آغاز عشق، برای استمرار زندگی، برای گام نهادن به سوی ابدیت، ابدیتی شورانگیز به نام جاودانگی. و صدای سرنا صدای آشناست، آغاز یک ضیافت است، ضیافت شیرین به تقدس عبادت، دعوت به شادمانی و ضیافتی که عروسی است. آهای فریاد، فریادی برای دعوت به خانه عروس و داماد. و حرکت آغاز می شود به سوی منزل همراه با شادمانی. پس از طی مسیر با هلهله و خنده تا رسیدن به منزل عروس، همگان با چاپ سنتی سیستان بر در سرای عروسی اندکی توقف و آنگاه کف زدن و رقصیدن به ضیافت شورانگیز چوب بازی مبدل می شود.